جمیل. ما رفتیم پاکستان و اسلام آباد، تقریبا 12 روز اونجا بودیم و رفتیم اونجا. بعد این زمان مولود حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، اللهم صل علی محمد و علی محمد. صلوات بفرستیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خدمت شما عارضم، این قوالای معروف اونجا وقتی قوالی میکنن، این آدمای سرمایه‌دار پاکستان میان شاباش میکنن، یعنی با پولای زیادی همراهشون شاباش میکنن. به من گفتن که بعد از این کسایی که قوالی میکنن نوبت شماست. گفتم خدای من الان خب یعنی در مقابل اینها قوالیم خیلی ضعیفه، چون اصلا شغلشون اینه، تخصصشون اینه. گفتم من بیام یک شعر مال امام محمد البوصیری بخونم. گفتم اینجا خیلی شنیدم خیلی معروفه و خیلی مشتاقن این شعر رو بشنوم، که بعدا هم ما رو دعوت کردن تلویزیون ملی پاکستان اینو خوندیم. محمد اشرف الاعراب والعجم، محمد اشرف الاعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدمي، محمد خير من يمشي على قدمي، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، على حبيبك خير الخلق كلهم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. و ما اینو اجرا کردیم.